خب اولین بخش و اولین قسمت اینه که شما بتونین قیچی و شونه رو صحیح بزنید. همونطور که گفتیم پوزیشن‌های قیچی رو یاد گرفتید، آموزش دیدید و روش صحیح شونه گرفتن دستتون رو آموزش دیدید. حالا میایم که این دوتا رو با هم دیگه کار کنیم، تمرین کنیم و با هم دیگه برشمون رو ایجاد کنیم. تیغه ثابت شما، تیغه ثابت قیچی میاد انتهای شونه شما قرار میگیره و کاملا ثابت. ببینیم به این شکل. فقط تیغه متحرک شما حرکت میکنه و قیچی به هیچ عنوان توی عرض و توی طول حرکت نمیکنه. شما باید قیچی شونه رو همزمان با هم حرکت بدی.